سلام به همه بچه‌های فارسی زبان هر کجای دنیا که هستین. امروز اومدم پیشتون تا یک کتاب دیگه براتون بخونم. این کتاب رو هم به زبان فارسی و هم به زبان انگلیسی میخوام براتون بخونم. اسم کتابمون هست مزرعه دوستی، A Friendly Farm. نویسنده آرزو غلامی، مترجم نفیسه یزدانی نهاد، انتشارات آفتاب آفرین. من مانا هستم. We live in a small and beautiful farm. ما در یه مزرعه کوچک و زیبا زندگی میکنیم. I have 2 little kitties, which are so lovely and witty. I call them Molly and Poppy. مولی و پوپی 2 گربه بامزه و دوست داشتنی من هستم. I milk the cow which we have in our farm every morning for them. من صبح از گاوی که توی مزرعه‌مون داریم براشون شیر میدوشم. Molly always thanks me after having breakfast and plays with other animals of the farm. مولی همیشه بعد از خوردن صبحانه از من تشکر میکنه و با حیوانای دیگه مزرعه مشغول بازی میشه. But Poppy goes back to its bed and sleeps after having breakfast every day. اما پوپی هر روز بعد از خوردن صبحانه به رخت خوابش برمیگرده و بازم میخوابه. Poppy is a lazy, immoral, gluttonous cat. پوپی یه گربه خیلی تنبل، بد اخلاق و شکمویه. It doesn't make friends with animals and doesn't play with them. او با هیچ یک از حیوانات دوست نمیشه و با اونا بازی نمیکنه. One day, when Molly was playing with its friends in the farm, the lazy puppy woke up and went to the dish and ate food as much as it could. یه روز که مولی و دوستاش در مزرعه با هم بازی میکردن، پوپی تنبل از خواب بیدار شد و به سمت ظرف غذا رفت و تا میتونست غذا خورد. It gorged itself by the food as its stomach distended and became unconscious from the pain. When Molly came back, it saw that Poppy was fallen on the ground. وقتی مولی برگشت دید که پوپی روی زمین افتاده. So it called me and we took it to the doctor together. منو صدا کرد. ما با هم پوپی رو پیش دکتر بردیم. Doctor said that gorging has made Poppy ill and gave it drug. دکتر گفت که پوپی از پرخوری مریض شده و به او دارو داد. The doctor wanted us to take care of Poppy carefully. دکتر از ما خواست تا حسابی مراقبش باشیم. Me and the other animals of the farm decided to care Poppy till the morning. من و بقیه حیوانای مزرعه تصمیم گرفتیم تا صبح مراقب پوپی باشیم. In the morning, Poppy had gotten well. When it opened its eyes, saw us beside itself and felt happy. صبح روز بعد حال پوپی خوب شده بود. چشماشو که باز کرد ما رو کنار خودش دید و خوشحال شد. After that day, Poppy understood that
Nothing is better than friendship. پوپی بعد از اون روز متوجه شد که هیچ چیزی بهتر از دوستی نیست. It's now a happy and clever cat that has so many kind friends. او دیگه گربه زرنگ و خوشحاله که یه عالم دوست مهربون داره. خب بچه ها، کتاب امروزمون رو دوست داشتین؟ تونستین کلمات انگلیسیشو متوجه بشین؟ بگیم ببینم شما هم دوست پرخور دارین که تنبله و اصلا از جاش تکون نمیخوره؟ یادتون باشه بچه ها، همیشه ورزش کنین، خوب بخوابین و غذاهای خوب و سالم بخورین تا یه وقت خدایی نکرده مثل پاپی مریض نشین. آفرین بچه های گلم. یادتون نره این ویدیو رو لایک کنید و دکمه سابسکرایب رو بزنید تا هر هفته با کتابای جدید مهمون خونه هاتون باشم. خدا نگهدار.